سلام و درود. امروز قراره بپردازیم به یک موضوع خیلی مهمی که چالش برانگیز هستش برای افرادی که وارد بازار مالی میشن. یکی از بزرگترین چالش ها این هستش که چه سبکی رو انتخاب بکنن و فرد وقتی که وارد حوزه ترید میشه سرگردون بین سبک‌های مختلف و همیشه دنبال اینه که چه استراتژی، چه سبکی و چه پلنی میتونه خوب باشه و اینکه بتونه استراتژی خودش رو ارتقا بده. در همین ابتدای کار یک موضوعی رو باید روشن بکنم و در موردش صحبت بکنم. تمام سبک‌هایی که هستند خوبن. این صحبت یعنی چی؟ یعنی اینکه هر سبکی که در حال حاضر میبینید که وجود داره قطع به یقین سبک سوددهی بوده که تبدیل شده به سبک. یعنی این یک معادله معلول و علت با همه و وقتی که سبک به سوددهی نرسه خب قطع به یقین دیگه اسمش رو روش نمیشه گذاشت سبک و وقتی هم که سود داده تبدیل شده به سبک. پس تمام سبکایی که وجود داره سوده هستن. یاد آقای خیابانی افتادم و یه لحظه شبیه ایشون صحبت کردم. وقتی میگن سبک فلان، سبک A B C، قطع به یقین این سبک پاسخگو بوده که اصلا ترند شده اومده بالا و الان مشهور شده. پس ما سبکی رو نداریم که جواب نداده باشه. من خودم هر سبکی رو که بگید میدونم که تریدرهایی و افرادی دارن باش کسب درآمد میکنن، حتی سبکایی که خیلی قدیمی هن مثل سبک وایکوف که برای سالها پیشه، فکر میکنم 200-300 سال قدمت داره این سبک و هنوز افرادی هستن دارن با این سبک کار میکنن و کسب درآمد میکنن. و سوال بعدی که پیش میاد در ابتدا اگر بخوام بهش پاسخ بدم، آیا ابزار هم میتونه به ما کمک بکنه مثل ایچیموکو، مثل اندیکاتورها که انواع اقسام دارن؟ این موضوع هم باید بهتون بگم که بله. من در ویدیوی قبل اشاره کردم که انتخاب سبک و ابزار اونقدر اهمیت نداره و اجرایی که بیشتر اهمیت داره و بحث سایکولوژیه، ولی به خاطر اینکه یه دیدگاهی هم در خصوص سبک معاملاتی و ابزارهای فنی داشته باشیم من این ویدیو رو درست کردم، داخل دوره گذاشتم که آشناییتی داشته باشیم. اسلاید آماده کردم طبق روال، اجازه بدید از روی اسلاید براتون بخونم و در خصوص موضوعاتی مطرح شده صحبت بکنیم. در طول مسیر معامله‌گری خود بهتر است یک سبک را انتخاب کنید و حداقل 1 سال متمرکز روی سبک بمانید تا آن را درک کنید. تعویض سبک معاملاتی میتواند شما را دچار سردرگمی کند. نکته‌ای که در ابتدا بهش اشاره کردم این هستش که اگر قرار باشه شما 3 ماه وقت بذارید برید هارمونیک یاد بگیرید و توی اون 3 ماه جواب نگیرید، ول بکنید، رها بکنید، برید سراغ سبک ساپلای دیمند، دوباره 4 ماه هم روی اون وقت بذارید و باز هم جواب نگیرید و دوباره سبکتون رو عوض بکنید، نمیتونید بگید که سبک هارمونیک یا سبک عرضه تقاضا به درد نمیخوره. دلیلش اینجاست که شما برای اینکه یک سبک رو درک بکنید حداقل 1 سال طول میکشه. من فکر میکنم یه چیزی حدود حداقل 3 ساله که دارم RTM کار میکنم و توی این 3 سال 2.5 سال RTM تدریس کردم و باید بهتون بگم که خیلی صادقانه هنوز که هنوزه خیلی از مطالب وجود داره که در RTM هست، در سبک معاملاتی هست و من اون رو هنوز درک نکردم. پس نمیتونم نظر بدم در خصوص سبکی که هنوز درکش نکردم و بیام بگم که این سبک خوبه یا بده. اگر میخواید سبکی رو انتخاب بکنید یه ذره تحقیق بکنید، یه سر مشاوره بگیرید با افرادی که سبک‌های مختلف رو دارن، یعنی برید صحبت بکنید با یک فردی که ICT کار میکنه، برید یک صحبتی داشته باشید با فردی که اسمارت مانی کار میکنه، برید یه صحبتی داشته باشید با شاگردان آقای سمسیدن، آقای ایف و یک سرچی بکنید، یک تحقیقی بکنید 1 هفته 2 هفته و سبکی که احساس میکنید بهتره رو
انتخاب بکنید و داخلش بمونید. حتی اگر بعد 4 ماه جواب نگرفتید، به خودتون این قول رو بدید که من بابت تصمیمی که گرفتم هستم و قراره که 1 سال با این سبک بمونم، چه جواب بده چه جواب نده. دلیلش چیه؟ به خاطر اینکه طول میکشه تا شما از مفاهیمی که داخل اون سبک بهش اشاره شده بفهمید و متوجهش بشید، زمان میبره. من یادم هستش که در ابتدای کار خودم یک سری دوره ها رو 50 بار دیدم، یک سری از دوره ها رو بارها و بارها دیدم، انقدر دیدم که افرادی که دورم بودن خسته شدن و دلیلش هم این بود که من هر بار که دوره رو میدیدم و شرکت میکردم احساس میکردم قسمتایش رو متوجه نشدم و نیاز هستش که یک بار دیگه این قضیه تداعی بشه و دیده بشه تا بتونم درک بهتری از دوره داشته باشم. پس زمان میبره تا شما یک سبکی رو بفهمید و بتونید توی اون سبک نظر بدید و این زمان حداقل از نظر من 1 ساله. فرد نمیتونه بیاد بگه من 3 ماه دارم ایچیموکو کار میکنم، ایچیموکو کار هستم. این از این موضوع. و در خصوص با انتخاب سبک معاملاتی هم چند تا المان میتونید داشته باشید که من بهشون اشاره میکنم. مثلا اگر من همین الان میخواستم یک سبک معاملاتی رو انتخاب بکنم، چند تا کاتگوری و چند تا مورد رو برای خودم روی کاغذ می نوشتم. یکی این که منابع کافی برای دسترسی به اون سبک رو داشته باشم. پس چی شد؟ خیلی طبیعیه دیگه، خیلی دارم منطقی و لاجیکال صحبت میکنم. دارم میگم که اگر میخواید یک سبکی رو انتخاب بکنید، منابع خوبی در دسترستون باشه. من وقتی میخوام مثلا سبک والیوم رو یاد بگیرم، میرم یه سرچ میکنم. البته که والیوم منابع خیلی خوبی داره ها، در حال حاضر رایگان هم هستش توی یوتیوب و شما میتونید یادش بگیرید. ولی بذارید وایکوف رو بگم. وقتی شما تصمیم میگیرید سبک آقای وایکوف رو کار بکنید، یه سرچ میکنید توی اینترنت و میبینید در خصوص این سبک 10 خط شاید بیشتر نباشه یا مثلا 4 تا ویدیو بیشتر نتونید پیدا بکنید. خب وقتی منابع خوبی در دسترس نیست، خب نمیشه ازش استفاده کرد. پس یکی از مواردی که شما میتونید برای انتخاب سبک در نظر بگیرید داشتن منابع خوبه. اگر به زبان انگلیسی تسلط دارید 100% پیشنهاد میکنم تمام سبک‌ها و تمام دوره‌هایی که شرکت میکنید زبان اصلی باشن. ولی اگر نتونید زبانتون رو قوی بکنید و اگر زبانتون خوب نیست، پیشنهاد میکنم زیرنویس ببینید. باز هم نرید سمت دوبله یا نرید سمت سبک‌هایی که داخل ایران تغییر کردن. من در آینده شاید 1-2 تا سبک رو تدریس بکنم توی همین کانال، ولی قصد من چیه؟ قصد من اینه که اون مبنا و اون منبعی که وجود داره، اون سورسی که وجود داره بذارم جلوی خودم و روی اون سورس صحبت بکنم. یعنی اگر قرار باشه من در آینده دوره عرضه تقاضا رو داخل یوتیوب داشته باشم، دوره آقای سمسیدین رو، دوره آقای آلفونسو مورنو رو، ویدیو آقای آلفونسو مورنو رو پلی میکنم، ایشون صحبتش رو انجام میده، من فقط در کنار صحبت‌های ایشون یه سری مسائل رو باز میکنم تا یه سری تجربیات به صحبت‌های ایشون اضافه بشه، تا یک جاهایی که باعث بدفهمی شده دچار بهتر متوجه شدن بشه فردی که داره از این ویدیو استفاده میکنه و بیشتر حالت کمک کننده باشم. وگرنه قطع به یقین من نمیتونم بهتر از اون فرد صحبت بکنم. و اولا که در دوره‌های خارجی که دوبله شده، الفاظی که استفاده شده این اشتباه خیلی زیاده، به خاطر اینکه فردی که دوبلور هستش قبل از اینکه بخواد دوبله بکنه اون ویدیو رو، باید بره یه 4 سال 5 سال تریدری بکنه تا متوجه بشه مدرس چی میگه. قطع به یقین اتفاق نمیتونه بیفته و دوبله های ما به شدت مشکل دارن. این یه مورد.
اگر زیرنویس استفاده میکنید باز بهتره، خیلی بهتره. و اگر میتونید زبان خودتون رو قوی بکنید، چون نیاز هستش که توی فضای ترید ما یه سری توسعه فردی داشته باشیم و بتونیم یک سری المانهای خودمون رو توسعه بدیم برای اینکه بتونیم ترید بهتری داشته باشیم. مدرس هایی هم که داخل ایران هستن و دارن تدریس میکنن، از نظر من نمیتونن اونقدر منابع خوبی داشته باشن. من اعتقاد دارم وقتی که منبع اصلی وجود داره و سرچشمه هست، چرا از اون نشه استفاده کرد؟ اگر کسی در طول رسیدن به این منبع بتونه کمک بکنه، هدایت بکنه، قشنگه. یعنی اگر دوره‌ای باشه که مباحث و سورس ها همون سورس های بین المللی باشه و در کنارش بتونه شما کوچ بکنه، بتونه شما راهنمایی بکنه، قشنگه. ولی اینکه بخواد از خودش یه سری چیزا در بیاره، اضافه بکنه، کم بکنه، یا این فرد این سورسی که خودش یاد گرفته شاید از کل دوره به طور مثال رید مارکت 30% دریافت کرده، یعنی 30% تونسته بفهمه که آقای ایف چی میگه. حالا از این 30% خیلی هنر کنه 20%ش رو میخواد به شما انتقال بده. یعنی شما از اون سرچشمه اصلی از 100% 20% متوجه شدید. پس در ابتدا من به چند تا مورد اشاره کردم برای جمع‌بندی. یکی این که سعی بکنید از دوره‌های اورجینال استفاده بکنید، سعی کنید زبان اصلی ببینید، چون دوبله هایی که اتفاق میفته بارها دیدم که نمیتونن به زبان فارسی برگردونن. به طور مثلا لیکویدیتی، خب دوبلش یه ذره سخت میشه، نمیشه نقدینگی رو متوجه شد. اوردر فلو خیلی میتونه مهم باشه دوبلش. انتقال اوردرها خیلی اشتباه شده. من در دوره ها دیدم که دوبلور، کسی که اومده دوبله کرده یا ترجمه کرده، اشتباه این رو به مخاطب انتقال داده، به خاطر اینکه ما انتقال اوردرها رو نداریم. یه همچین چیزی وجود نداره تو آی سی تی. من هیچ موقع ورود نکردم به اصطلاحاتی که توی سبک هستش، شاید جلوتر این کارو کردم. و برداشت معاملات داریم و گذاشتن معاملات، این دو خیلی فرق میکنه و فرد اگر نتونه اینا رو متوجه بشه دچار مشکل میشه. یا بازار مشتقات، فیوچرز، ایمنی، خیلی از بازارهای دیگه به زبان فارسی سخت ترجمه میشن و اشتباه ترجمه میشن. خیلی از اصطلاحاتی که تو بازار مالی هستش معادل فارسیش کمه و اون کسی که داره ترجمه میکنه باید توضیح بده در مورد با اون لغت، بایستی بتونه بیان بکنه، نه اینکه با یک لغت غیر مرتبط بخواد کار رو انجام بده. پس پیشنهاد من 100% مباحث اورجینال هست، همه سبک‌ها مباحث اورجینالش هستش و اعتقاد دارم افرادی که داخل ایران، حتی خود من، دارن اسمارت مانی آموزش میدن، دارن آی سی تی تدریس میکنن یا سبک آقای البروکس رو میگن، خود البروکس از من رحیمی خیلی قشنگتر صحبت کرده. اینو شکی داخلش نیستش که البروکس بهتر از من تونسته مباحث رو بیان بکنه. و من شاید اگر بخوام در خصوص دوره کلاسیک صحبت بکنم، تمام اسلایت ها و تمام ویدیو آقای البروکس رو بیارم. ویدیوهای ایشون یه چیزی حدود 1:20 دقیقه است، یعنی متوسط ویدیوی آموزشیشون انقدره. و من یک جاهایی که نیاز باشه استوب بزنم و در مورد صحبت بکنم تا ذهن مخاطب باز بشه، تا انتقال دیتا راحت‌تر اتفاق بیفته. وگرنه اونقدری نمیتونم تعریفی انجام بدم داخل دوره. توی انتخاب سبک معاملاتی میپردازیم به چند تا نکته که اگر بهش توجه بکنید میتونه براتون مسیر رو راحت‌تر بکنه. اولین نکته که گفتم این که منابعی که در دسترس هست کافی باشه و شما بتونید اون سبک رو با منابع خوبی یاد بگیرید. مثال زدم، گفتم وایکوف منابع خوبی نداره و اگر بخواید یادش بگیرید به مشکل میخورید. یا اگر بخواید مد شماره الیوت رو یاد بگیرید منابع کمی داره، کار سختیه. شما قراره که از بازار کسب درآمد بکنید و الیوت رو اگر بخواید یاد بگیرید
هم استادش که مقدار کم هستش، هم منابعش کم هستش. اگر بخواید یک سبک دیگر انتخاب بکنید، این مسیر الیوت خیلی طولانی تر میشه. چرا؟ چون منابع محدوده و شما اگر 3 تا سورس معتبر داشته باشی، 2 تا، و از اون دوتاش هم مثلا به دلتون نشینه، راه دیگه‌ای ندارید و میمونید. یه جاهایی سوالاتی تو سبک‌ها ایجاد میشه. حالا شما باید برید بگردید فردی که الیوت بلده. از اینجا باید بهتون بگم که همچین فردی خیلی کم پیدا میشه. افرادی که سبک‌های معاملاتی رو به صورت تخصصی یاد گرفتن به شدت نادرن. حالا شما اگر برید یک سبک نادر هم انتخاب بکنید، دیگه هیچ کس رو نمیتونید پیدا بکنید که سوال ازش بپرسید. این مسائل خیلی مهمه. برای خود منم پیش اومده. من یادم هستش که موقعی که ساپلای دیمند رو شروع کردم، خیلی سال پیش، تو اون زمان اکثرا با اندیکاتورها کار میکردم. من یه سری سوالا برام ایجاد میشد و حقیقتا کسی نبود که بتونم از نزدیک باش یک مشاوره‌ای داشته باشم، باش یک جلسه‌ای داشته باشم، یک گپی بزنم در خصوص این که این موضوع چجوری بایستی بهش نگاه بشه. ولی الان اگر من بخوام توی سبک عرض تقاضا یک سوالی رو پاسخ بدم، هزاران نفر وجود دارن که میشه باشون ارتباط گرفت و در خصوص سبک‌های معاملاتی باشون صحبت کرد. خب یکیشون هم میتونه خود من باشم. الان یه ذره راحت ترم. پس حضور و وجود منابع کافی خیلی مهمه. این یک. دومین نکته‌ای که میتونه توی انتخاب سبک باشه، کیفیت محتوای سبکه. یعنی یک، در دسترس بودن، 2، کیفیت مطالب. کیفیت مطالب یعنی چی؟ یه دوره‌ای هست که مدرس اومده میکروفونش یه مقدار کیفیت خاصی نداره و شروع کرده به توضیح دادن، چند تا اسلاید هم آورده براتون و تمام. این منابع شاید باشه، در دسترس باشه، ولی اطلاعات و دیتا داخلش کمه و کم بودن دیتا باعث میشه شما به شدت دچار دوگانگی بشید و دچار سردرگمی بشید. ولی وقتی که یک مدرس میاد منابع فراوانی از خودش در اختیار شما میذاره، به طور مثال وقتی مدرس میاد سبک خودش رو یاد میده و 6 ماه هیستوری و دیتای ترید خودش رو دونه به دونه در اختیار شما میذاره و در مورد صحبت میکنه، این سبک خیلی برای شما مفید تره. چرا؟ چون که اگر هم در نحوه تدریس مشکلی ایجاد بشه توی انتقال مفاهیم، شما توی اجرای لایو ترید خیلی میتونید بهتر عمل بکنید. چند تا مورد دیگه هم هستش. یکی دیگه از موردهایی که میتونه باشه بحث پشتیبانی، بحث پاسخ سوالات، بحث لایف ترید، بحث کارگاه‌های معاملاتی هستش که الان بیشتر در موردش باهاتون صحبت میکنم. توی آکادمی رید مارکت، آکادمی RTM که خب سبک معاملاتی منم عرض تقاضا بوده و بعد گرایش پیدا کردم به زیر شاخه RTM، که خود همین قضیه باید در موردش یه ویدیو بسازم که سبک‌ها از کجا شروع شدن، چه اساتیدی که الان هستن شاگرد چه اساتیدی هستن و این شاخه‌ها چجوری تقسیم شدن، چون توی انتخاب سبک هم خیلی میتونه مفید باشه. باید یه اسلایدی در آینده درست بکنم، امیدوارم که یادم بمونه و بتونم این نمودار درختی که سبک‌ها گسترش پیدا کردن رو بتونم براتون رسم کنم تا توضیح بدم، یه دیدگاهی هم بگیرید که ما کلن چند تا سبک داریم و چه سبکی مشتق چه سبک دیگه‌ای هستش. داشتم در خصوص این موضوع صحبت می‌کردم که توی آکادمی رید مارکت فضایی وجود داره که شما بتونید وقتی شرکت میکنید توی این دوره در کنار اساتید و در کنار آقای ایف کار بکنید و بجز آقای ایف مسترهایی در این آکادمی وجود دارن که نظاره‌گرن. یعنی یکی از کارهاشون این هستش که به افراد جدیدی که وارد میشن کمک بکنن، اونها رو هدایت بکنن
و بهشون یه سری تمرینا بدن. این خیلی فوق العاده است. یعنی چی؟ یعنی شما میدونی که حتی اگر خود ایف هم وقت نکنه این کار رو بکنه، افرادی هستن که شما رو انجام بدن و کارتون رو انجام بدن. حتی در حوزه زبان فارسی در آکادمی ریدمی مارکت آقای سینا هستش که ایشون جزو مسترهای ایف هست، یعنی لول به شدت بالایی داره و فارسی زبون هست و خود سینا زودتر از خود ایف سوالا رو پاسخ میده که خود ایف بارها به این موضوع اشاره کرده که چون ما اختلاف تایم داریم با ایران، یعنی وقتی که در امریکا شب هستش در ایران روز هستش و بالعکس، تا زمانی که ایف بلند شه از خواب و بره سراغ کامپیوتر خودش و به این اشاره هم کرد من تا کافیمو بریزم برم پای سیستم بشینم و جواب دانشجوها رو بدم، اومدم دیدم سینا همه رو پاسخ داده و این خیلی خوبه. یعنی چی رو دارم بهتون میگم؟ فضایی رو دارم بهتون میگم، آکادمی رو دارم بهتون میگم که در کنار دیدن دوره، در کنار یاد گرفتن سبک معاملاتی، شما دارید توسط بهترین تریدرهایی که هر کدومشون رزومه های فوق‌العاده دارن آموزش میبینید، دارید کمک میشید، دارید کوچ میشید به اصطلاح. و سینا هم حتی سینا هم تنها نیستش، در کنار سینا ایرانی های دیگه هم وجود دارن در آکادمی ایف که در صورتی که سینا نباشه آقای سالیوان هستش، جزو بهترین مسترهایی هستش که توی آکادمی ایف وجود داره. مقصود کلامم چیه؟ من نمیخوام تبلیغات آقای ایف و سبک RTM رو بکنم، دارم بهتون میگم اگر فضایی وجود داره که در اون آکادمیک شما میتونید راهنمایی بشید و یکی کنارتون باشه که حواسش باشه بهتون تمرین بده، تمریناتون رو چک بکنه، ببینه، سوالاتون رو پاسخ بده، خیلی بهتر از اینه که شما صرفاً یه سری ویدیوها رو ببینید، 10 تا 20 تا ویدیو ببینید، 50 تا ویدیو ببینید و برید شروع کنید به کار کردن. حالا کی قراره چک بکنه که این عملکرد شما درسته یا نه؟ اگر این فرد نباشه شما میتونید توی اون سبک سالها کار بکنید بدون اینکه متوجه یه سری ایراداتتون بشید، بدون اینکه متوجه بشید یه سری چیزا رو بد متوجه شدید یا یه سری چیزا رو دارید اشتباه اجرا میکنید. این قضیه خیلی مهمه. پس من دارم مواردی رو بهتون میگم که توی انتخاب سبک معاملاتی میتونه کمکتون بکنه و اجازه بدید اشاره بکنم به این که شاید در ابتدا شما توان پرداخت هزینه شرکت در کلاس ها و شرکت در آکادمیک های خوب رو نداشته باشید، خیلی طبیعیه. ولی وقتی داری سبک انتخاب میکنی میتونی همون منابعی که در دسترس هست رو انتخاب بکنی و بعد از 1 سال 2 سال بگی که من هدفم اینه که بعد از 2 سال برم شرکت بکنم توی فلان سمینار و سمینار آقای آلفونسو مورنا رو مثلا در خصوص با سواد مالی شرکت بکنم و بیام در خصوصش یاد بگیرم. این موضوع هستش که انتخاب شما رو درست بکنه. یعنی هدف گذاری میکنید 3 سال دیگه من قراره با ایشون ملاقات بکنم، پس اگر قراره تو دوره ایشون شرکت بکنم یا ایشون رو ملاقات بکنم چه بهتره که از الان بر اساس مبانی این فرد شروع بکنم به کار کردن. باز هم اشاره میکنم تمام ابزارها، تمام سبک‌ها میتونن پاسخ بدن به شما و سلیقه شماست که با چه سبکی میتونید ارتباط بگیرید و کار بکنید. در ادامه نوشتم که سبک‌های زیادی در معامله‌گری وجود دارد که گرفته همه سبک‌ها شاید سالیان سال زمان ببرد. منظور من اینه که یاد گرفتن تمام سبک‌ها قطعاً به عمر آدمی نمیرسه و عمر آدمی کفاف این رو نمیده که بره تمام سبک‌ها رو یاد بگیره، که در این صورت شما باز هم نتیجه یکسانی را نسبت به آموختن یک سبک با تفاوت کمی خواهید گرفت. منظور من چیه؟ این که بخواید همه سبک ها رو یاد بگیرید کار خیلی سختیه
شاید 2 تا سبک رو یاد بگیرید بتونه این 2 تا سبک روی هم کمک کننده باشه. دارم به موضوعی اشاره میکنم که جدیداً ترند شده و افراد میگن که من سبک معاملاتی شخصی خودم رو دارم از تلفیق این 2 تا مورد، از تلفیق این 3 تا سبک من تونستم یه چیزی رو بسازم. باید بهتون بگم که این شاید به اندازه این که اون فرد توی یکی از اون سبک‌ها کار میکرد شاید نتونه پاسخگو باشه. یعنی توهمی باشه که چون من دارم 3 تا سبک رو تلفیق کردم پس خیلی میتونه جواب بده. شاید طی این 3 سالی که این فرد این کار کرده 3 سال رو اختصاص میداد به این که تمرکز کنه روی یکی از این سبک‌ها جواب بهتری رو بتونه گرفته باشه. یعنی لزوماً اینکه روی تبلیغات، بیلبورد و کاغذهایی که پخش میکنن بابت تبلیغات، اینکه ببینید یک فردی اومده داخل ایران و 3 تا سبک رو با هم مخلوط کرده و جواب بهتری رو گرفته، لزوما چیز درستی نیست، لزوما چیز خوبی نیست. میتونه این فرد روی یکی از این سبک‌ها کار کرده باشه و همون جواب رو بگیره. بیشتر شاید دیتایی باشه که وارد ذهن آدم میشه و این دیتا میتونه در ابتدا اذیت بکنه. در ادامه اشاره کردم به این موضوع که شرکت در دوره‌هایی که مربوط به سبک شما باشد یا مطالعه در خصوص سبک شخصی بسیار کمک کننده خواهد بود. یعنی چی؟ مقصود کلامم چیه؟ من میگم به جای این که شما برید ویدیوهای مختلف ببینید از سبک‌های مختلف و بمباران دیتا بشید، بهتره که ویدیوهای مختلف از سبک معاملاتی یکسانی ببینید. یعنی اگر میخواید دیدگاه آقای سمسیدیان رو ببینید، برید ببینید که آقای خاکستر که در مورد با آقای سمسیدیان و سبک ایشون صحبت کرده چی گفته. خود دیدن دوره ایشون 6 ماه طول میکشه. دوباره شاگرد ایشون اومده یه دوره‌ای گذاشته، یک شاگرد دیگه از سمسیدن دوباره یه دیدگاه مطرح کرده. از خود سمسیدن 4-5 تا ویدیو و 4-5 تا سمینار میبینید و الی آخر نظرات اساتید مختلف در مورد با سبک سمسیدن. شما اگر عرض تقاضا کار بکنید و بیایید این ویدیوها رو ببینید بهتون کمک میکنه، به خاطر اینکه مسیر یکسانه و شما فقط دارید از جهت‌های مختلف به این قضیه نگاه میکنید. من اینجا یک جمله‌ای نوشتم از بروسلی که گفته من از کسی نمیترسم که 1000 تا فن بلده، از کسی میترسم که یک فن رو 1000 بار تمرین کرده. دقیقاً این جمله میتونه کل این ویدیو رو پوشش بده و منظور من رو برسونه. وقتی که شما 10 تا سبک رو یاد میگیرید ولی تمرینش نکردید یا کمتر تمرین کردید، جواب کمتری میگیرید نسبت به کسی که یک سبک رو هزاران بار تمرین کرده و اون فرد ذهنی خلوت تر داره، دیتای کمتری داره و توی اجرا خیلی راحت‌تر میتونه کارش رو انجام بده. یک مثالی هست میگن فرد اطلاعات داره، دانشش اندازه یک اقیانوسه به عمق یک بنده انگشت. ما نمیخوایم یک اقیانوس باشیم با عمق یک بنده انگشت. ما میخوایم یک سبکی رو انتخاب بکنیم. همونجوری که گفتم میتونه چند ماه باعث بشه شما مطالعه بکنید، تحقیق بکنید در مورد با افراد مختلف. خب من هیچ رفرنسی ندارم بهتون پیشنهاد بدم که بخواید بهش بپردازید بابت انتخاب سبک معاملاتی. میتونید مشاوره بگیرید. من سعی میکنم در این ویدیو به چند تا از سبک ها اشاره بکنم بلکه بتونه کمک کننده شما باشه. از نظر من ترید از سبک کلاسیک شروع میشه، یعنی در پایین ترین لول ممکن سبک کلاسیک وجود داره که مبانی پایه ترید در این سبک ها تدریس شده و افرادی که در آینده، اساتیدی که در آینده اومدن و سبک ساختن و صاحب سبک شدن، از این مبانی پایه قطع به یقین استفاده کردن و اومدن ارتقاش دادن. پس چی شد؟ دیدگاه من نسبت به سبک کلاسیک این هستش که پایه و اساس خیلی از مباحث سبک‌های پیشرفته هستش و خیلی قابل احترامه، خیلی شیرینه
ولی باید بدونید که در آینده از سبک‌های کلاسیک مباحث با آپشن بیشتری اومده و سبک‌های جدیدی که اومده آپشن‌های بیشتری داره، مباحث بیشتری داره، ولی شاید به بطن قضیه و اصول و استخوان و استراکچر قضیه کمتر توجه شده. سبک کلاسیک سبکی هستش که میتونیم بهش از سبک آقای البروکس یاد بکنیم، آقای لنسبکس رو یاد بکنیم. اگر این دوتا فرد رو ببینیم، مخصوصا آقای البروکس، افرادی هستن که پرداختن به استخوان‌بندی ترید. یعنی قبل از این دوتا عزیز سبک معاملاتی بوده، آقای وایکوف بوده، سبکای معاملاتی بودن، ولی این افراد اومدن یک دریچه جدیدی به نام پرایس اکشن رو به دنیای ترید باز کردن. اولین افرادی هستن که شاید این مبانی رو با دیتیل، با منبع، با توضیحات کامل ارائه دادن. در مورد آقای البروکس اگر بخوایم صحبت بکنیم، ایشون یک پزشک هستن که به خواسته والدین خودشون که پدر مادر آقای البروکس همیشه انتظار داشتن و آرزو داشتن که فرزندشون تبدیل بشه به یکی از پزشکا، تصمیم میگیره که توی شغل پزشکی فعالیت بکنه و جزو بهترین پزشکای امریکا هم میشه و میرسه به اون منطقه‌ای که میخواد. یک پزشک قهار میشه و کلینیک خودش رو میزنه و کارش خیلی هم میگیره، یعنی جزو بهترین پزشکایی میشه که توی امریکا وجود دارن. و بعد از اینکه خواسته پدر مادرش رو اجابت میکنه و انجام میده، میره سراغ چیزی که دوستش داره و شروع میکنه به ترید کردن. یه چیزی حدود 15 الی 20 سال کارش رو ادامه میده در کنار پزشکی. و این یه تیکه رو داشته باشید، یه پرانتز باز بکنم، مربوط میشه به ویدیوی قبلی که من گفتم ترید نمیتونه شغل اول باشه در ابتدا. آقای البروکس اومده 15 سال ترید کرده در کنار شغل خودش و زمانی که داره تدریس میکنه بارها و بارها به این اشاره میکنه که من عمل جراحی داشتم، من بیمار داشتم و صبحش دیدم که شاخص SMP مثلا این اتفاق براش افتاد و داره یاد میکنه که در کنار ترید کردن داشته فعالیت دیگه‌ای برای لاین درآمدی میکرد. این پرانتز رو داشته باشید که بدونید که مباحثی که من بهتون میگم پایه و اساس و دیتیل کامل داره. البروکس یک آدم خوبی در جامعه خودش بوده، جایگاه اجتماعی خوبی داشته و شروع میکنه به جمع کردن منابعی که طی این 15 الی 20 سال ترید کردن بهش رسیده. بعد از 20 سال خودش یک عمره ترید کردن، شروع میکنه به جمع‌آوری مطالب و یک دوره‌ای رو طراحی میکنه و یک سبکی رو میسازه که سبکی خودش هست، سبکی های البروکس هستش که اسمش رو گذاشته پرایس اکشن. مباحث پایه مثل کشیدن کانال، مثل رسم کردن خط روند، مثل تشخیص ترند روند، مثل کندل شناسی، استخوان بندی ترید در این دوره به بهترین نحو ممکن انتقال داده شده و من خودم این دوره رو شرکت کردم، تمومش کردم. به شدت دوره طولانیه، مباحث رو خیلی روش صحبت میکنه ایشون. شاید بهتون بگم که 10 تا ویدیو داره فقط در خصوص این که انتقال بده به شما که ما مثلا دارم میگم پینگ بار چه معنی میده، مثلا وقتی توی چارت پینگ بار دیدیم این چه اطلاعاتی به ما میده، که بعد پینگ بار میگه که ما یک پینگ بار داریم و بعدش اگر کندل اینگالف بیاد مثلا این اتفاق میفته. در مورد با مباحث پایه‌ای که مربوط میشه به ترید خیلی صحبت کرده و اومده همه چیز رو باز کرده. من توی دوره‌های دیگه کمتر دیدم مدرس در مورد با این مباحث صحبت بکنه و به نظر من البروکس اومده یک بیسی، یک بتون ریزی توی
بطن ترید کرده که بقیه اساتید اومدن روی این بتون ریزی و روی این پی که ایشون ریخته مباحث خودشون رو آوردن بالا. یعنی دیگه نرفتن بگن که آقا اگر میخواید کانال رسم بکنید، اصول رسم ترند، اصول رسم کانال اینه، اصول کشیدن فیبو اینه، اصول تشخیص مثلا اگزایتینگ گپ اینه. ایشون خیلی قشنگ صحبت کرده که رنج چیه، فلگ چیه، پول چیه و ما در آینده میبینیم که در سبک مثلا ICT FVG شاید همون پل آقای البروکس باشه. این جذابیت هستش که میتونه در ادامه اتفاق بیفته. یا میایم میبینیم که اگزایتینگ گپی که البروکس در موردش 10 تا ویدیو 1 ساعت صحبت کرده اومده، گپ خستگی که البروکس صحبت کرده اومده توی RTM هم صحبت شده و خانم میل مثلا در موردش تحقیقاتی انجام شده داده و داره کار میکنه. پایه و اساس بیس قضیه اون بتونی که در ابتدا اون برای سبک ترید شده رو به نظر من آقای البروکس ریخته و انجام داده. آقای البروکس کتاب‌های خیلی زیادی رو به چاپ رسوندن که من الان دیدم در دسترسم نیست، یعنی برای این ویدیو نتونستم این کتاب‌ها رو براتون بیارم نشون بدم تا شما متوجه تعداد دیتایی که ایشون در اختیار شما گذاشته بشید. و اگر یک سرچی توی گوگل بکنید متوجه میشید که ایشون یه چیزی حدود 10 جلد کتاب داره و اومده مثلا یک جلد کتابش رو اختصاص داده تا شما با بازار رنج متوجه بشید و آشنا بشید. یک جلد کتاب فقط در خصوص آشنایی با مثلا فاز رنج بازار. یعنی کاملتر و دیتیل تر از دوره آقای البروکس برای مبانی پایه نمیتونید پیدا بکنید. من خودم الان جزوه های سبک کلاسیکی خودم رو پیدا کردم، بخشیش رو که توی کادر جا بشه بیارم بهتون نشون بدم که چجوری هست، که این فقط مربوط میشه به سبک آقای البروکس که مثلا جلد 5شه و من اومدم هر جلد رو جداگونه پرینت گرفتم و این فقط برای یک دوره شونه که من فکر میکنم 2 سال پیش داشتم دوره ایشون رو میدیدم. جلد 4، جلد 3 و قطرها و قطر این دوره ها رو اگر ببینید، یه لحظه من بیارم تا دوربین بگیره، متوجه میشید که خود این دوره ها انقدر سنگین هستن که همونجور که قبلتر بهتون گفتم 2 سال طول میکشه تا شما متوجه بشید که البروکس چه مباحثی رو و چه منظوری رو در خصوص صحبتش گفته. و اگر بخوام حالا مثلا بازش بکنم، همونجور که میبینید زبان این دوره انگلیسیه و من سعی کردم زبان خودم رو تقویت بکنم تا متوجه مبانی که بهش اشاره شده بشم و بتونم متوجه بشم البروکس در مورد با چی داره صحبت میکنه. و من وقتی دارم ورق میزنم تیکه به تیکه و کلمه به کلمه صحبت کرده در خصوص با مباحثی که همونجور که گفتم در آینده شما تو سبک‌های دیگه می‌بینید. مثلا توی این قسمت در مورد مایکل سایکل صحبت کرده و اومده مثلا ببینم میتونید، سعی میکنم عکسشو بذارم، یه چیزی حدود شاید بهتون بگم چند هزار اسلاید هستش از ایشون توی یه دوره‌شو. فقط من فکر میکنم چاپ فقط جزوه ایشون به پول اون موقعی که این دوره شرکت کردم به دلار اگر بخوام بگم، فکر میکنم که $200 شده. دلار بود فکر میکنم 30,000 تومان، 30,000 تومان 200 میلیون 6 میلیون، آره درسته. یعنی اون موقع $200 من فقط هزینه چاپ جزوه رو دادم و اومدم این جزوه رو خوردم. یعنی اینجاست که آقای البروکس میاد یه سشن معاملاتی رو از ابتدا کندل به کندل شروع میکنه به تدریس و توضیح دادن که
هر کندل، با دیدن هر کندل چه ریاکشنی انجام میدم و الی آخر. خیلی بیشتر میشه در موردش صحبت کرد و یک دنیاه. فقط خواستم بهتون بگم که فقط صرف جزوه‌ای که تا جلد 5 و این جزوه ها تا جلد 10 هست، یعنی من اگر میخواستم بقیه جلدها رو هم بیارم تو کاد شاید جا نمیشد، میمد اینجا. فقط در خصوص با مبانی پایه بازار صحبت کرده و سبک به شدت دوست داشتنی و قشنگی هست. دیتای خیلی خوبی داره توی این سبک. آقای البروکس به شدت ادبیات خوبی داره، یعنی زبان خیلی قشنگی داره، خیلی راحت میشه مباحثش متوجه شد. لایف تریت های خوبی داره. یعنی میخوام بهتون بگم که اگر میخواید انتخاب بکنید سبک آقای البروکس رو، دیتای کافی داره. من ترجیحش میدم به لنس بیکس، چون که اگر بخواید سبک آقای لنس بیکس رو یاد بگیرید، چه بسا که ادامه سبک آقای البروکس هست خیلی از مباحثشون مشابه هست، ولی آقای لنس بیکس اومده یه سری مباحث رو دیتیل تر کرده. باز من البروکس رو ترجیح میدم به خاطر اینکه منابعی در دسترس بیشتر هستش. و اگر شما بخواید این سبک رو یاد بگیرید، حداقل باید 1-2 سال کار بکنید. منابع فارسی هم کم نیست، اساتید فارسی هم که دارن با سبک آقای البروکس کار میکنن کم نیستن و به شدت سبکی هستش که بهتون استراتژی میده. یعنی شاید بگید که خب من این همین در مورد با البروکس صحبت کردم، خب این فقط داره مبانی توضیح میده، به من استراتژی معاملاتی نمیده. چرا؟ بهتون استراتژی معاملاتی میده، میتونید از دل تمام مباحثی که تدریس میکنه ورق به ورق، خط به خط استراتژی استخراج بکنید. شاید خیلی از سوادی که من در حوزه ترید دارم در خصوص با طراحی پلن معاملاتی مدیون آقای البروکس باشم، به خاطر اینکه خیلی چیزا رو اونجا یاد گرفتم و وقتی که وارد سبکای دیگه شدم و حتی قبلتر از البروکس سبکای دیگر یاد گرفتم، اومدم تو البروکس دیدم که این پس این میشده. یعنی این مبحثی که توی سبک آلفونسو مورینو هستش از اینجا گرفته شده، پس اصلش اینه. و اونجا آلفونسو مورینو شاید در مورد با اون موضوع 1 ساعت صحبت کرده، ولی میام میبینم که البروکس بازش کرده و به صورت کامل توضیح داده. فکر میکردم که توی این ویدیو بتونم توی یک پارت تموم بکنم و در مورد با سبک معاملاتی صحبت بکنم، ولی همونجور که دارید میبینید فقط صرف صحبت کردن در خصوص با مقدمه و آقای البروکس ویدیو داره 1 ساعت میشه و برای اینکه آپلود و دانلود راحت بشه اجازه بدید که ادامه کار رو بندازیم برای پارت دوم. امیدوارم که از پارت اول استفاده کرده باشید و دیتای خوبی رو گرفته باشید.